روزنامه بهار در سرمقالهش به امام جمعه موقت تهران تاخته و گفته اظهارات او نه تنها پشتوانه فقهی و حقوقی ندارد، بلکه در حکم ریختن بنزین روی آتش است. بیش از یک ماه از اعتراضات اخیر در شهرهای مختلف گذشته، احمد خاتمی که عضو هیئت رئیسه مجلس خبرگان هم هست، روز جمعه گفت آنهایی که علیه حاکم عادل اسلامی به خیابان می‌ریزند و آتش می‌زنند باید اعدام شوند. فرداد فرساد گزارش می‌دهد. عرصه براندازی احمد خاتمی، امام جمعه موقت تهران، دیروز: در فقه ما آن کس که علیه حاکم عادل اسلامی بریزه به خیابان، بزنه، بکشه، آتش بزنه، باقی است و حکم باقی در فقه ما اعدام است. یکی از تندترین واکنش‌ها به تحولات اخیر در ایران. آقای خاتمی از آنچه ناز کردن معترضان اخیر خوانده گلایه کرده و گفته رأفت اسلامی باید با تنبیه همراه باشد. اونهایی که بازی خوردند، فریب خوردند، تنبه به اونها بدید، بیدارشون کنید، تعهد بدند دیگر شیطنت نکنند، تعهد بدن دیگر سیاهی لشکر اغتشاشگران نشن. نه این که بیایید نازشون کنید. مسئول محترم بیاد مصاحبه کنه، همه آزاد شدن. این ناز کردن عزیز من. تنبه به اینها بدید، هوشیارشون بدید، فکر نکنن کار خوبی کردن. آمارهای دولتی میگوید نزدیک به 5000 نفر در اعتراضات سراسری اخیر ایران بازداشت شدند. علیرضا رحیمی، نماینده مجلس ایران که از زندان اوین بازدید کرده، میگوید بنا به آمار سازمان زندانها هنوز 438 نفر در زندانهای تحت نظارت این سازمان نگهداری میشوند و وزارت اطلاعات هم 55 نفر از آنها را در بازداشت دارد. شماری از بازداشتی ها هم به شکلی مشکوک جانشان را از دست دادند. تظاهرات سراسری در ایران از اوایل دی ماه امسال در مشهد شروع شد و سریع به شهرهای مختلف ایران کشیده شد، دست کم به 75 شهر. این تظاهرات رهبری روشنی نداشت، اما در آنها شعارهایی علیه کل نظام جمهوری اسلامی، رهبر آن و در حمایت از خاندان پهلوی هم سر داده شد. همین به نظر بخشی از حکومت را از احتمال تقویت احساسات سلطنت طلبانه نگران کرده. مقامات جمهوری اسلامی در هفته‌ها و روزهای اخیر اظهارات متعددی بر ضد حکومت سابق کردند و گفتند نظام سلطنتی هرگز به ایران باز نخواهد گشت. رژیم گذشته‌ای که فکر می‌کرد سلطنت او مادام العمر و حکومت سلطنتی ابدی است، به این دلیل همه چیز را از دست داد که صدای نقد مردم را نشنید، صدای نصیحت مردم را هم نشنید، صدای مصلحان و ناصحان و علما و بزرگان و فرهیختگان را هم نشنید، صدای اعتراض مردم را هم نشنید، فقط یک صدا شنید و اون صدای انقلاب مردم بود. بعضی ها سخنان آقای روحانی را کنایه غیر مستقیم به رهبر ایران تعبیر کردند، اما یکی از کسانی که این روزها در داخل ایران به روشنی از رهبر انتقاد کرده، مهدی کروبی از سران معترض به انتخابات سال 88 بود. آقای کروبی در نامه بلند بالا از رهبر ایران خواسته مسئولیت خود را در آنچه در سه دهه گذشته انجام داده بپذیرد. برخی از رؤوس فتنه سال 88 به کمک امریکا آمدند و میخواهند این خانه را هم باز اونها پر کنند، در حالی که هرچی شما توطئه میکنید علاقه مردم ما، ارادت مردم ما بیشتر میشه. هفته قبل خطبه خوندم، تا اینها رو گفتم شما گفتید خونی که در رگ ماست هدیه به رهبر ماست. بعضی میگویند اعتراضات و تحولات اخیر مثل جنبش مبارزه با حجاب اجباری تأثیری بر نظام جمهوری اسلامی ندارد و عده دیگر میگویند ایران آبستن تحولات بزرگی شده.
پیشبینی این که کدام گروه درست میگویند دشوار است، اما دست کم از واکنش‌های مقام‌های ایران میتوان دریافت که حکومت نگران است. فرداد فرهزاد، بی بی سی. حسن یوسفی اشکوری، پژوهشگر دینی و نماینده پیشین مجلس از بن آلمان با ماست. آقای اشکوری، احمد خاتمی گفته که در فقه حکم کسی که علیه حاکم عادل اسلامی به خیابان بریزه و آتش بزنه اعدامه. بر مبنا و اصول فقهی و حقوقی چقدر حرف او درسته؟ میخوام به صراحت عرض بکنم که فرمایش ایشون به ویژه به عنوان یک روحانی و اونم یک روحانی حکومتی که در مصادر بالای حکومتی هست جای شگفتی داره، چرا که حرف ایشون هم از نظر حقوقی و قانونی بی وجه و بی دلیل و نادرسته و هم به لحاظ فقهی به طریق اولا. اما اینکه از نظر قانونی و حقوقی نادرسته به خاطر اینکه ایشون با توجه به مصادیقی که برای اهل بغ میشموره، یعنی کسانی که تو تظاهرات شرکت میکنن، اعتراض میکنن، نمیدونم به قول ایشون شیشه میشکنن، نمیدونم چنین چنان میکنن، اینها یا خلاف رهبری شعار میدن، علیه اون شعار میدن، اینها مصداق بغاتن به تعبیر فقهی که حالا درباره صحبت میکنم. و خب اینا رو میگه که باید اعدام بشن یا مجازاتشون مرگه، در حالی که چنین چیزی نه در قانون اساسی وجود داره نه حتی در قوانین موضوعه وجود دارد به عنوان کسانی که به اصطلاح مصداق اهل بخش شمرده بشوند یا حتی مصداق برانداز شمرده بشوند. البته کسی اگر شیشه میشکنه، اگر نمیدونم یا بدتر از اون آدم میکشه، خب کار خلافی میکنه، مجرمه و به دلایل دیگری باید به کار رسیدگی بشود، نه تحت عنوان اصطلاح اهل بخش. اما در ارتباط با مفهوم اهل بخش، من واقعا تعجب میکنم از آقای خاتمی به عنوان یک روحانی که حتی با ابتدایی‌ترین مسائل فقهی هم یا آشنا نیست یا تجاهل میکند. اهل درباره فقه که ایشون اشاره کرده که در قرآن هم این احکام به صراحت آمده، در نهج البلاغه هم به صراحت آمده، در حالی که اساسا در سرتاسر قرآن که چند جا به اصطلاح بغی و اهل بغی و از جمله در سوره حجرات آیه 8 و 9 اینها آمده، اساسا هیچ ارتباطی به مفهوم سیاسی اون یا به مفهوم براندازی نداره. حالا معانی مختلفی مطرح شده درباره اهل بغی. اون چه که اهل به اصطلاح علما و فقها از قرن دوم به بعد برداشت کردن این است که کسی که بیعت امام رو میشکنه، علیه امام عادل و خلیفه عادل شورش مسلحانه میکند، کار جمعی مسلحانه میکند، این مصداق اهل بغی، بنابراین بر حاکم جایز است یا برخی گفتن واجب است که با اونا بجنگد. من برای اینکه مستند سخن گفته باشم اجازه بدید که عین مطلب یکی از فقهای متقدم و بسیار معتبر ابن ادریس رو از کتاب از سرائر ایشون عیناً بخونم. ایشون سه شرط میگذاره برای بغاتی که حاکم اسلامی جایز است که با اونها بجنگد، اونم البته ایشون معتقد است که جایز است نه واجب است. اهل فقه میدونن که بین این دوتا خیلی تفاوت است. ایشون سه شرط میگذاره: یک، شورشیان از موقعیت و استحکامی برخوردار باشند که دفع شر اونها جز با پیکار و جنگ ممکن نباشد. دو، از محدوده اقتدار امام خارج شده و در جای دیگری گرد آمده باشند، یعنی این شورشگران خارج از اقتدارم رفته باشند، رفتن سرزمینی دیگر. سوم، شمار آنان در حدی باشد که پراکنده ساختن اونها با تجهیز سپاه و جنگ با ایشان جز با تجهیز سپاه با ایشان ممکن نباشد. این شرطی است که فقیه برجسته‌ای مثل ابن ادریس در قرن ششم مطرح میکند. خب من از آقای خاتمی به عنوان یه روحانی میپرسم که شما که میایید اینجا فتوای حکم فلعی میدهید و همه کسانی که در خیابون آمدن اعتراض کردن، مرگ گفتن، زنده باد، مرده باد، حتی شیشه شکستن، هر کاری کردن، شما من بگید که مطابق کدام یکی از این معیارها این افراد مصداق اهل بغ یا بغات هستند که شما فتوای حکم مرگ اینا را صادر میکنید؟ آقای اشکوری، اما برجد از لحاظ سیاسی میشه گفت که احمد خاتمی نماینده عده‌ای از مقام های حکومتی هست یا عده‌ای از نهادهای حکومت رو نمایندگی میکنه و این صحبت ها اهدافی رو داره دنبال میکنه با این صحبت ها؟ بله قطعا اهدافی رو دنبال میکنه، ولی اینکه حرفی که ایشون زده، نظری که عجیب غریبی که ایشون ارائه داده در اونم در تریبونی مانند نماز جمعه که در اونجا باید به ایمان و تقوا و فضیلت و حقیقت و عدالت باید دعوت بشه طبق قاعده ای که آقایون مدعی هستن، بگم به گمان من نماینده و سخنگوی تمام مثلا ارکان حکومت نیست،
میدونیم که در به اصطلاح اجزای جمهوری اسلامی جناح‌های مختلفی داره، دیدگاه‌های مختلفی وجود داره، نه دو صدا بلکه سه صدا چهار صدا وجود داره. بنابراین آقای احمد خاتمی از گذشتم همین جور بوده، نماینده بخش اون تندروها و افراط و افراطگرایانی هستند که جز سرکوب و نابودی و اعدام و مرگ پیام دیگری برای جامعه ندارن. بنابراین من در مجموع معتقد هستم که حرف ایشون حرف اون بخش تندروهای حاکمیت هست، نه بخش همه حاکمیت از جمله اعتدالی‌ها یا دولت. صحیح. از نمایندگان مجلس. آقای اشکبری، همونطور که شما گفتین آقای خاتمی این زبان و این لحن رو بارها به کار برده، حتی دوباره در همین سخنرانی روز جمعه خواستار اعدام رهبران آنچه که حکومت فتنه 88 میخانه شد. چرا تحمل میشه به نظر شما حضور او پشت یکی از مهمترین تریبون‌های جمهوری اسلامی؟ چرا آقای خامنه‌ای او رو عزلش نمیکنه؟ آیا آقای خامنه‌ای موافق حرفایی که احمد خاتمی میزنه؟ والا من نمیتونم نسبت بدم که آقای خامنه‌ای موافق است یا مخالف است، نیت خوانی هم نمیتونم بکنم، ولی واقعیت امر این است که آقای خامنه‌ای در طول این سالها نشون داده که غالبا در اکثر موارد سخنگو و نماد و نماینده همین جریان تندروهای افراطی هست که در میان روحانیون هستند، در بعضی از احزاب سیاسی هستند مثل جبهه پایداری یا در بسیجی ها، در بخشی از سپاه نظام نگاه امنیتی ها هست. بنابراین میتواند آقای خامنه‌ای به اصطلاح دیدگاهیشون با آقای خامنه‌ای نزدیک باشه، اما چرا که برکنار نمی کنند؟ برای اینکه خب این دیگه از همین اسرار نظام هست که واقعا جای شگفتیه که چرا چنین آدم هایی در این تریبون ها وجود دارن. ولی به هر حال ایشون در همین دستگاه قدرت از بیت رهبری بگیری تا جای دیگه حمایت های جدی داره. فقط ایشون یه نفرم نیست، آقای حسین شریعت مداری حدود 30 سال است که در کیهان داره فعالیت میکنه، حرفای تندتر از احمد خاتمی میزنه، نام نماینده رهبری رو هم یدک میکشه، اما در این حال میبینیم که کسی جلوی ایشون رو نمیگیره. به هر حال من فکر میکنم که در پشت پس پرده تیر و تار سیاست ایران این جناح‌ها از حمایت‌های قوی و نیرومندی حالا از رهبری تا دیگران گرفته برخوردارن، به همین دلیل با اینا برخورد نمیشه. یه جمله هم اضافه بکنم و اونم اینی که من فکر میکنم که خشم به صلاح آقای احمد خاتمی در اینجا بیشتر متوجه نامه آقای کروبی و موزه ایشون هست تا چهار تا جوونی لایلاقبایی که آمدن تو خیابون حالا چهار تا شیشه شکستن یا چهار تا شعار دادن، اما تا ایشون دیگه اینی عمده نکرده، بیشتر اونا رو عمده کرده. آقای اشکبری، منتها تهدیدهایی که آقای خاتمی میکنه، اگر برای ممکنه پیامدهایی داشته باشه، به فرض اگر اعتراض ها علیه سیاست های حکومت گسترده تر بشه، دامنه وسیع تری پیدا بکنه، چقدر افکار او و تهدیدهایی که او میکنه میتونه در نحوه برخورد حکومت با معترضان در آینده تبلور پیدا کنه، خودشون نشون بده این تهدیدها؟ بله، این دیگه وابسته به شرایط دیگه. اگر خدایی نکرده ما به شرایط اوایل دهه 60 برگردیم، نظام برای خودش تهدیدی جدی به اصطلاح احساس بکنه، خب در اون زمان هم علال قاعده باز همون سرکوب ها برمیگرده، اون وقت آقای احمد خاتمی به شدت تکثیر میشه و کل حاکمیت ممکنه که یک اراده سیاسی پیدا کنن برای کشتارهای وسیع، سرکوبهای خیابانی، همونجوری که بخش محدودش البته در سال 88 دیدیم و بخش خیلی تندش رو در دهه 60 دیدیم. ممکنه که چنین شرایطی پیش بیاد، اون وقت این فکر هم قوی بشه و به عمل و اجرا در بیاد. اما در چشمانداز فعلی با توجه به اینکه جامعه دیگه جامعه دهه 60 نیست، رهبر دیگه در دهه رهبر 60 نیست، ساختار قدرت و نظام دیگه اون نیست، مردم دیگه اون نیستن، شبکه‌های اجتماعی وجود داره و بسیار قوی و نیرومند، فضای داخلی خارجی دیگه اجازه نمیده، تضاد و تنازع قدرت، توازن و قوا در نظام اجازه نمیده، من بسیار بعید میدونم که به زودی ما به اون مرحله برسیم. در هر حال به عنوان یک ایرانی آرزو میکنم که ما وارد اون مرحله دیگه نشیم. حسن یوسفی اشکبری در بن آلمان، متشکرم از صحبت با ما. رئیس دادگاه انقلاب گفته با معترضان به حجاب به شدت برخورد خواهد شد. موسی غضنفرآبادی گفته برخی از این معترضان فریب خوردند و بعضی دیگر مجری برنامه‌های دشمن هستند. او اعتراض‌ها را قانون شکنی خوانده.
در همین زمینه وزارت خارجه آمریکا از ایرانی‌های معترض به حجاب به اجباری حمایت کرده و گفته معترضان برای پاسداری از حقوق اولیه خود در مقابل حجاب اجباری ایستادند. هدن نورت سخنگوی وزارت خارجه آمریکا بازداشت شماری از معترضان را محکوم کرد. پلیس تهران شمار بازداشت شده‌ها در پایتخت را 29 نفر اعلام کرده. و دادگاه فدرال آمریکا مشاور پیشین نمایندگی ایران در سازمان ملل را به 3 ماه زندان محکوم کرده. احمد شیخزاده شهروند آمریکایی متولد ایران است که به فرار مالیاتی متهم شده. گزارش شده او با کمک خانواده و دوستانش برای انتقال پول تحریم‌های آمریکا علیه ایران را نقض کرده بود. آقای شیخزاده اتهاماتش را پذیرفته بود اما حکم دادگاه را ناعادلانه خواند. روسیه گزارش ارزیابی هسته‌ای آمریکا را خصمانه توصیف کرده و گفته واشنگتن می‌خواهد مسکو را مسبب افزایش تنش در روابط دو کشور نشان دهد. اشاره به برنامه وزارت دفاع آمریکا است برای بروز کردن تسلیحات هسته‌ایش. برنامه‌ای که برای مثال معتقد است برای مقابله با تهدیدهای روسیه باید تولید بمب‌های هسته‌ای کوچکتر را بیشتر کرد. در این ارزیابی همچنین آمده که بعد از تمام شدن زمان بعضی محدودیت‌های برجام اگر ایران بخواهد به طرف سلاح هسته‌ای برود به رقابت هسته‌ای در منطقه دامن می‌زند. شهریار سیامی گزارش می‌دهد. اینها تصاویر روزهایی است که معروف به جنگ سرد است. مسابقه تسلیحاتی بلوک غرب و شرق با گسترش سلاح هسته‌ای. اما بعد از فروپاشی شوروی و پایان پیمان ورشو به نظر رسید جنگ سرد هم تمام شده. حالا اما وزارت دفاع آمریکا در گزارش جدید وضعیت هسته‌ای باز هم به همان سلاح خطرناک فکر می‌کند. از پایان جنگ سرد تا حالا آمریکا برای کاهش تعداد سلاح‌های هسته‌ای تلاش کرده. ولی از آخرین گزارش وضعیت هسته‌ای در سال 2010 دنیا دیگر متفاوت به نظر می‌رسد. فضای امنیتی دشوار و متغیر امروز نیازمند اقدام جدی برای افزایش قدرت بازدارندگی آمریکاست. گزارش وضعیت هسته‌ای با توجه به نیازهای امنیتی امروز با طراحی قدرت دفاعی هسته‌ای و توانایی دفاعی مؤثر و متغیر تهیه شده. مقام های پنتاگون میگویند باید بمب های هسته‌ای کوچکتر بیشتری بسازند تا قدرت بازدارندگی را بالا ببرند. شاید به این معنی که امکان استفاده از سلاح هسته‌ای عملا وجود داشته باشد. موشک ها و بمب های هسته‌ای آمریکا چنان قدرتمند هستند که استفاده از آنها به معنی تهدید کل کره زمین است. پنتاگون به روسیه اشاره کرده، کشوری که بزرگترین زرادخانه هسته‌ای جهان را دارد. این تصاویر حدود 15 روز پیش در هاوایی ضبط شده، جایی که به اشتباه هشدار حمله موشکی بالستیک داده شد. نشانه ای از ترس دائمی آمریکا از این نوع حمله ها، البته نه از طرف روسیه، بلکه کره شمالی. کشوری که در حال توسعه موشک‌های بالستیک و کلاهک‌های هسته‌ای‌اش است. تنشی که این روزها بین دو کشور آمریکا و کره شمالی بیشتر شده. هرچند دونالد ترامپ رئیس جمهوری آمریکا به کنایه در جواب کیم جونگ اون رهبر کره شمالی گفت دکمه موشک‌های هسته‌ای او بزرگتر است، ولی شاید سنگ بزرگ علامت نزدن باشد. در این گزارش به خطر ایران هم در معادلات آینده نظامی آمریکا اشاره شده. شمارش معکوس 3 2 1 قدرت هسته‌ای ما 70 سال امنیتمان را تأمین کرده. ما نمی‌توانیم اجازه بدهیم از رده خارج شود. هرچند در این گزارش تأکید شده فقط در صورت تهدید جدی آمریکا و متحدانش از سلاح هسته‌ای استفاده خواهد شد، اما این گفته‌های معاون وزیر دفاع آمریکا می‌تواند زنگ خطری باشد که دولت کنونی این کشور باکی از استفاده سلاح هسته‌ای علیه دشمنانش در آینده ندارد. شهریار سیامی، بی بی سی. از نادر انتصار استاد علوم سیاسی دانشگاه آلاباما جنوبی در آمریکا پرسیدم این احتمال که آمریکا نمیتواند از سلاح‌های بزرگ هسته‌ای خودش استفاده کند چقدر در این دکترین جدید تاثیر داشته. برداشت روسیه و به طور کلی برداشت افرادی که در استراتژی تسلیحاتی مطالعه دارن اینه که
اون بمب‌های خیلی بزرگ که باعث نابودی مثلا نصف دنیا میشه، اونا به عنوان تهدید کلی دیگه نمیشه روی اونا حساب کرد. ولی اگه شما بتونیم بگین که مثلا ما بمب اتمی داریم که میتونه مثلا فرض کنین دو منطقه رو خراب کنه یا این پایگاه نظامی رو خراب کنه، اینجور چیزا، اون وقت تهدید استفاده از تسلیحات نظامی تهدیدات خواهد بود که مورد شنوایی طرف مقابل خواهد بود، حالا چه طرف مقابل روسیه باشه یا طرف مقابل کشور دیگه باشه. و از این نظر روسیه، به نظر من عکس‌العملی که روسیه کرده اینه که نتیجه گرفته که آمریکا میخواد به نحوی دوباره استفاده از سلاح‌های اتمی رو به عنوان یکی از پایه‌های سیاست‌های دفاعی خودش در زمان آقای ترامپ یا بعد از آقای ترامپ دوباره وارد میدون کنه. وقتی آقای ترامپ سر کار آمد، او و دیگر منتقدان و مخالفان توافق هسته‌ای ایران گفتند که این توافق در 10 سال و 15 سال و 25 سال آینده محدودیت‌هایی داره که وقتی اون محدودیت‌ها از بین میره، دست ایران باز خواهد شد برای رفتن به سمت ساخت سلاح هسته‌ای. الان اون مسئله در این دکترین تازه وزارت دفاع آمریکا مطرح شده که وقتی اون محدودیت‌ها به پایان برسه، ایران میتونه این کار رو انجام بده. این فکر میکنید که چقدر تاثیرگذار خواهد بود در سیاست‌های کاخ سفید در قبال ایران؟ من فکر نکنم این تاثیرات خیلی زیادی داشته باشه در مورد سیاست‌های درازمدت کاخ سفید در مورد ایران. به هر حال ایران عضو پیمان NPT هست و بدون برجام یا با برجام محدودیت که NPT روی کشور را گذاشته، که یکی از مهمترین محدودیت ها ممنوعیت از تولید سلاح اتمی است، در مورد ایران هم درست خواهد بود. یعنی ایران بدون برجام یا با برجام برای رو محدودیت خواهد داشت تا موقعی که جزء NPT هست. بنابراین من فکر نکنم این دکتران جدیدی که دادن تا در مورد ایران اونقدر کاربرد دراز مدت داشته باشه. این بیشتر روی رابطه روسیه و آمریکا دور میزنه. نادر انتصار بود از دانشگاه آلاباما جنوبی. و دو فضانورد روس رکورد طولانی ترین قدم زدن در فضا را شکستند، گرچه این رکورد شکنی هدف اصلی آنها نبود. الکساندر میسورکین و آنتون شکاپلروف 8 ساعت بیرون ایستگاه فضای بین‌المللی بودند برای نصب آنتن جدید که قرار نبود در فضا انجام بشه. شاید به همین دلیل همه چیز طبق برنامه پیش نرفت و آنتن در جهت اشتباه نصب شد. حالا کارشناسان مشغول بررسی هستند که ببینند آیا این آنتن هنوز کارایی خواهد داشت یا فضانوردان فقط وقتشان را تلف کردند، البته به غیر از رکورد شکنی که انجام دادند. متشکریم که با BBC فارسی هستید.